مشهد یکی از شهرهای زیارتی کشور است که علاوه بر حرم مطهر جاهای دیدنی و تاریخی مانند موزه‌ها و خانه‌های تاریخی، همچنین تفریحات و رستوران‌های فراوانی دارد. بهترین زمان سفر به مشهد فصل بهار است. در مورد مشهد ایران میتوان گفت که این شهر دومین شهر زیارتی جهان است. شهر مشهد تا به امروز زائران زیادی را به خود دیده است. از تمام نقاط جهان برای زیارت امام رضا به این شهر سفر می کنند. این شهر علاوه بر اینکه شهر زیارتی است، یکی از شهرهای بزرگ تاریخی نیز محسوب می شود. مشهد به معنی شهادت است. در گذشته نام این شهر به نقان معروف بوده است. پس از به شهادت رسیدن امام رضا و در زمان شاه طهماسپ صفوی نام این شهر به مشهد تغییر پیدا کرد. در زمان تیموریان شهر مشهد رونق زیادی گرفت و اولین مسجد در این شهر ساخته شد. مسجد به نام زن پادشاه تیموریان به اسم مسجد گوهرشاد نامگذاری شد. شهر مشهد وسعتی به اندازه 10,450 کیلومتر مربع دارد. این شهر در شمال شرق ایران قرار دارد و مرکز استان خراسان رضوی است. شهر مشهد دارای جاذبه‌های تاریخی و تفریحی بسیار زیاد برای گردشگری عزیز ایرانی به خارجی می باشد که مهمترین آنها عبارتند: آرامگاه فردوسی یکی از جاهای تاریخی در شهر طوس مشهد است که حتما باید به آن سر بزنید. آرامگاه این شاعر بزرگ نزدیک به 6 هکتار است که استخر، آرامگاه، موزه، کتابخانه و مجسمه فردوسی داخل آن قرار دارد. خانه تاریخی داروغه مشهد، این بنای بسیار زیبا در دوره قاجار توسط معماران ماهری ساخته شده است و امروز یکی از زیباترین مکانهای تاریخی شهر مشهد است. گنبد سبز مشهد، این گنبد در دوره صفویه ساخته شده است و متعلق به شیخ محمد مؤمن است. گنبد سبز در نزدیکی حرم قرار دارد. باغ وکیل آباد مشهد، باغ وکیل آباد مشهد در سال 1348 توسط حاج حسین ملک وقف شده است. این پارک سرسبز در داخل خود باغ وحش نیز دارد. 7 حوض همانطور که از نامش مشخص است، دارای حوضهایی می باشد که در اثر فرسایش شیمیایی به وجود آمده است. برای بازدید این حوضها باید کفش و لباس کوهنوردی همراه خود داشته باشید. مرکز کانونی مشهد حرم امام رضا است. برخی از افراد در سفر به مشهد تنها به زیارت امام رضا می روند و از معنویات این حرم لذت می برند. از سوی دیگر داخل صحن حرم زیبایی های فراوان خود را دارد. یکی دیگر از جاهای دیدنی مشهد مسجد گوهرشاد است. مسجد گوهرشاد هم در فاصله بسیار کمی از حرم امام رضا واقع شده است. این مسجد از آثار تاریخی دوران تیموری است. گنبد مسجد گوهرشاد 41 متر و هر یک از مناره‌های مسجد 43 متر ارتفاع دارند. از دیگر مکان‌های دیدنی مشهد می‌توان به آرامگاه پیرپالندوز اشاره کرد. این آرامگاه در نزدیکی حرم امام رضا واقع شده و آرامگاه عارفی به نام محمد عارف عباسی میباشد. از جمله زیبایی‌های آرامگاه پیرپالندوز می‌توان به گنبد پیازی شکل آن اشاره کرد. انواع رنگ‌های آبی که در کاشی‌کاری‌های گنبد به کار رفته آرامش فوق‌العاده‌ای به بیننده منتقل می‌کند. از آن جایی که بنای آرامگاه در دوران صفویه ساخته شده، آثار معماری این دوره را می‌توان در بخش‌های مختلف ساختمان مشاهده کرد. کلیسای مصروف مقدس، کلیسای مصروف مقدس از دیگر مکان‌های دیدنی مشهد میباشد. البته این کلیسا در بین مردم بیشتر با نام کلیسای مریم مقدس شناخته می‌شود. کلیسای مصروف مقدس در خیابان جانباز واقع شده است. این کلیسا را ارامن ساکن مشهد در سال 1941 ساختند. وسعت این مکان مقدس در حدود 300 متر مربع است. آرامگاه خواجه ربیع یکی از جاهای دیدنی مشهد برای علاقه‌مندان به اماکن مذهبی و تاریخی می باشد. این مقبره به دستور شاه عباس صفوی ساخته شد. آرامگاه خواجه ربیع مشهد یک گنبد دو پوششی به ارتفاع 18 متر دارد که سراسر آن با کاشی‌کاری‌های ظریف فیروزه‌ای تزیین شده است. گنبد خشتی مشهد جزو جاذبه‌های گردشگری مشهد میباشد که ساخت اولیه آن در دوران تیموری و تکمیل و تزیین بنا به دوران صفوی و قاجار میرسد. این گنبد در واقع مقبره امامزاده سید محمد از نوادگان امام موسی بن جعفر است که به نام گنبد خشتی معروف شده است. مدرسه علمیه عباس قلی خان شاملو معروف به مدرسه عباس قلی خان یک بنای 4 ایوانی 2 طبقه است. این مدرسه در حال حاضر از مدارس حوزه علمیه مشهد بوده که در نزدیکی حرم رضوی قرار دارد. مدرسه 104 حجره و غرفه‌های مشرف به صحن دارد و با کاشیکاری و مقرنس‌کاری تزیین شده است. آدرس آن ابتدای خیابان نواب صفوی می باشد.
یکی دیگر از جاهای دیدنی اطراف مشهد چالیدره می باشد. چالیدره در غرب مشهد و در فاصله حدوداً 30 کیلومتری از مرکز شهر قرار گرفته. چالیدره یکی از دیدنی‌های مشهد و اماکن تفریحی مشهد بوده که در سالهای اخیر گردشگران زیادی جذب آن شدند. غار مغان مشهد بین دیدنی‌های مشهد فقط یک مکان گردشگری طبیعی است که آدرنالین واقعی را در رگ‌های شما به جریان می‌اندازد. آنهایی که تجربه کوهنوردی یا غارنوردی دارند می‌دانند از چه چیزی حرف می‌زنم. قدم گذاشتن در تونلی سنگی که جز چراغ قوه شما نور دیگری برای روشن کردن محیطش نیست، مثل قدم زدن در پیاده‌رو مرگ است. پیشنهاد می‌شود غارنوردی در مغان را با یک گروه حرفه‌ای یا یک راهنما تجربه کنید. یکی از ترسناکترین جاهای دیدنی مشهد جنگل جیغ است. از سال 90 همزمان با پرآب شدن ناگهانی رودخانه سربرج و البته عجیبتر از آن هرگز خشک نشدن رودخانه، شبها صدای جیغ زنی که در میان آتش می‌سوزد همه جنگل را پر می‌کند. این صدا نه تخیل است و نه دروغ. البته عده‌ای هم معتقدند که فقط در چند ماه از سال این صدا از داخل جنگل شنیده می‌شود. برخی میگویند این صدای زنی است که واقعاً در گذشته در جریان یک آتش سوزی در جنگل سوخته است. عده‌ای به نفرین باور دارند و دسته‌ای رفت و آمد شبان اجنه و شیاطین را علت این صدای وحشتناک می‌دانند. مجموعه باغ خونی از جمله جاهای گردشی مشهد میباشد که به دوره قاجار برمیگردد. شاید بتوان گفت اولین چیزی که درباره این مجموعه جذابه اسم آن است. اسم این باغ برگرفته از زبان پهلوی بوده که در آن خان به معنی چشم است. بند گلستان سدی است که روی رودخانه گلستان در استان خراسان ساخته شده است. از زمان ساخت بند گلستان تقریباً 500 سال می‌گذرد. با این وجود هنوز هم یکی از بهترین جاهای تفریحی مشهد میباشد. درخت سر کهنسالی که در روستای فراگرد قرار دارد دیگر تبدیل به بخشی از فرهنگ و زندگی مردم شده است. اهالی منطقه معتقد هستند که با گره زدن یک تکه پارچه به شاخه‌های درخت آرزوهایشان برآورده می‌شود. عمر درخت سرو کهنسال مشهد بین 1035 تا 1082 سال تخمین زده شده است. چشمه گراب یک چشمه آتشفشانی است که از چند چشمه با فواصل حدودی 500 متر تشکیل شده است. هر کدام از این چشمه‌ها با آب معدنی پار شده که مردم محلی از آب آنها به عنوان دارو و التیام زخم‌ها استفاده می‌کنند. بوستان مینیاتوری یکی از آن جاهای دیدنی مشهد است که به خاطر تفاوتش با پارک‌های معمولی آن را در دسته مراکز تفریحی مشهد قرار داده. در این پارک بیش از 58 سازه و نماد تاریخی کشور با ابعاد مینیاتوری ساخته شده است. یکی دیگر از دیدنی‌های مشهد و مکان‌های تاریخی آن حمام مهدی قلیبیک میباشد. این حمام که یکی از بزرگترین حمام‌های قدیمی مشهد به حساب میآید. در دوران صفویه ساخته شده و با نام حمام شاه و حمام رضوی هم شناخته می شود. سقف حمام با طراحی‌های رنگارنگ و زیبا تزیین شده و مساحت آن حدود 2000 متر مربع است. برج رادکان چناران یکی از جاهای دیدنی مشهد است که ساخت آن به دوره ایلخانی و قرن هفتم هجری می رسد. معماری عجیب این برج 36 متری باعث شده که جایگاه ویژه‌ای بین جاذبه‌های گردشگری مشهد داشته باشد. قبرستان ارامن یکی از گورستان‌های قدیمی مشهد و از آثار ملی کشور است که از 100 سال پیش محل دفن مسیحیان این منطقه بوده. با توجه به گسترش شهرها، این قبرستان در حال حاضر درست در وسط شهر قرار گرفته و یکی از جاهای دیدنی مشهد به شمار می‌رود. در ضمن موقع گشتن در این آرامستان می‌توانید از کلیسای قدیمی آن هم دیدن کنید. خانه ملک و تجار در اصفهان و خانه ملک در مشهد در نگاه اول متعلق به یک نفر بوده، ولی این رسم تجار بزرگ بود که برای خودشان لقبی برگزینند و عمارت‌های عجیب و غریب بسازند. خانه وطنچی مشهد از مکان‌های دیدنی مشهد است که در دوره قاجار ساخته شده. این بنا به عنوان یکی از آثار ملی ایران به ثبت رسیده است.